آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. امیدوارستم که صحت و سلامت باشین. امروز اول مارچ سال 2014 میلادی مطابق نهم اوت سال 1392 هجری شمسی است. امید در هر جای جهان که هستین سرحال و صحتمند باشین و با خاطر آرام به برنامه بنده توجه داشته باشین. بالاخره شهر ما بارانی شد و باران آمد و میگن وای وای باران باران و بارانم بسیار شدت آمد. کسایی که رانندگی میکنن باید بسیار زیاد متوجه باشن. البته این بارانی که آمده ای هم چندان کفایت نمیکنه به خاطر تشنگی و خوشسالی که در کالیفرنیا به وقوع پیوسته، ولی باز هم خداوند شکرگزار هستیم که دعای مردم به درگاه خداوند قبول شد. در مساجد در چرچ ها مردم دعا کردن تا باران بیاید و بالاخره باران آمده و واقعا که کالیفرنیا و شهری که ما زندگی میکنیم لس آنجلس بسیار شسته و پاک و سرسبز شده. خب دوستان عزیز و ارجمند، قبل از اینکه به مجموع پروگرام امروز بپردازم و موضوع انتخابات یکی از مسائل بسیار مهم است، معلوم دار کمپاین های انتخاباتی، من شهادت 21 تن از اساکر اردوی ملی افغانستان که در دل شب بسیار بزدلانه و ناجوانمردانه در ولایت کنر به شهادت رسیدند، به خانواده های محترمشان، به اردوی ملی افغانستان و در مجموع به مردم افغانستان عرض تسلیت می کنم. خداوند اینا را غریق رحمت کنه و بهشت برین جایشان باشه و یقینا در شرایط فعلی امی آرامش نسبی و به اصطلاح کمی هم که در افغانستان است، امیر هم امی اردوی ملی افغانستان و پلیس ملی افغانستان یعنی برای مردم مهیا ساخته، از حیات و مال و زندگی مردم افغانستان دفاع میکنن. ما با بعضی سخنا البته قطعا موافق نیستم که در بعضی برنامه ها یا در تلفن ها ای بحثا میشه که اردوی ملی افغانستان اردوی ملی نیست، اردوی اجیر است. اینا فرزندای افغانستان هستند که در خط اول جبهه قرار گرفتن. البته یک اردو زمانی واقعا ملی شده میتونه که اگر ما امروز میبینیم یک بدخشی یا تخاری یا از یک تن از برادرای قوم ازاره از ولایت کنر و از مردم کنر دفاع میکنه و اگر یک کنری و قندهاری از مردم بدخشان یا تخار یا دایکندی دفاع میکنه، اینه میره اردوی ملی میگن. اما البته بعضی اوقات بعضی سرنها سوالهای را به وجود میاره که چرا یک گده در چنین یک وقت اساس اردو را میخواین یک شکل سیاسی و قومی و به یک گروه مشخص ایره اختصاص بتن؟ که این سوال پیش ما هم معلوم دار خلق شد که زمانی که ما تشییع جنازه اردوی ملی امی 21 تن ما در ارگ ریاست جمهوری مثل که بود دیدیم یا در جای بود، آقای بسم الله خان که وزیر دفاع افغانستان هستند که در اتر وقت اساس یقینا دفاع سرتاسر افغانستان مطرح بس است، اونا نشسته بودن و در پولیشن یک تن از کاندیدای ریاست جمهوری که جناب محترم دکتر عبدالله بود اونا نشسته بودن. البته این سوال خلق میشه که چرا تنها یک کاندید ریاست جمهوری در کنار آقای بسم الله خان قرار گرفته بودند و موندار رئیس جمهور خودش اصلا نبود، معاونینش هم نبود. در این جای شک نیست که بسیاری وقتا مراسم تشییع جنازه اساکر به شکل سری و به شکل بسیار یعنی مخفی صورت میگیره، چنانچه در امریکا وقتی که به اصطلاح جنازه های اساکر امریکایی به امریکا آورده میشه، بسیاری وقتا که خود آقای اوباما جنازه
جنازه را بطرقه می کند در دل شب به فامیل ها تسلیم می کنند و مراسم بسیار واضح نشان نمی تند. اما این مراسم بسیار واضح نشان داده شد، اما چرا از کاندیدای دیگر ریاست جمهوری دعوت به عمل نیامده بود؟ این یک موضوع بسیار مهم است که امروز بیننده عزیز سرش صحبت می کنم. من جناب محترم آقای داوود سلطانزوی که یک تن از کاندیدای ریاست جمهوری افغانستان هستند، از کابل اینا را روی خط تلفن از طریق اسکایپ می گیریم تا این سوالا ازشان طرح شوه. و البته وقتی صحبتی که در این مورد من می کنم، من من حیث یک ژورنالیست آزادی سوال مطرح می کنم، هیچ خدای نخواسته کدام بحثی برای تبلیغ برخلاف یک کاندید نیست. اما این سوال، امی رقم سنه ها سوالات را در ذهن مردم افغانستان خلق میکنه و وقتی که موضوع ملی بودن اردو مطرح میشه، چرا تنها یک کاندید که او هم مشخصا از یک پارتی سیاسی نمایندگی میکنه که خود آقای بسم الله خان وزیر دفاع او یعنی شامل است، چرا یک تن باشه؟ چرا رئیس جمهور اشتراک نکرد؟ چرا معاونینش اشتراک نکرد؟ چرا از کاندیدای دیگه دعوت به عمل نیامد تا در این به در این تشییع مراسم جنازه اشتراک کنند که این یک موضوع بسیار زیاد مهم است. اما قبل از اینکه ارتباط ما برقرار شود با امرای کابل، بیننده عزیز و ارجمند، از خواهر عزیز ماریا جان دارو که دو جلد کتابشان برای ما رسیده، از شان یک جهان ممنون هستم که یک کتابشان به نام هنرمندان تاریخ ساز تئاتر است که در مورد تئاتر افغانستان و چهره هایی که در تئاتر افغانستان درخشیدند در مورد از اونها صحبت کردند، و کتاب دومشان به نام چهره های جاویدان است که ایره هم خانم ماریا دارو بسیار مقبول ای کتاب نشته کردن. ترتیب و تنظیم از توسط آقای عنایت الله شهرانی صورت گرفته، دیزاینش توسط آقای ابراهیم دارو و صفحه آرایش هم توسط آقای اسماعیل دارو، که ازشان بسیار زیاد تشکر میکنم و امیدوار هستم که ماریا جان امرای ما به تماس شوند. باز یقینا کتابا را که خواندم صحبت های سرش خواد داشتیم. این کتابا میتونه که یک به اصطلاح مثل یک مجموعه علمی و مثل یک دکشنری برای یک گده افغان هایی که یعنی آرزو دارن بفهمن که در تئاتر افغانستان چی گذشته و چهره های جاودان چطور بوده، یقینا میتونن که به این کتاب مراجعه کنن و در مورد کسایی که مدت ها در افغانستان خدمت کردن و متاسفانه نام ازشان گرفته نمیشه چیز بفهمن. خب نیلوفر جان، چطور که ارتباط برقرار کردین که ما بتونیم روی از این مسائل صحبت کنیم؟ بسیار تشکر. من اینجا نه تصویر میبینم و نه صدا هست. بله سلام، آواز من میشنوید؟ اما من صدا را ندارم، اگر کم صدا را بلند کنید. آقای سلطانزوی شما صدای من را میشنوید؟ بله سلام با شما و بینندگان محترم تلویزیون آریانا افغانستان. سلام من با شما برسه. بسیار تشکر که در این وقت بسیار مصروفیت های انتخاباتی که از شما همی وقت گرفتین که روی پرده تلویزیون بیاین و روی یک سلسله مسائل میخواییم صحبت کنیم. سوال اولی که مطرح میشه ایست که در مراسم تشییع جنازه عساکر اردوی افغانستان که 21 تن به شهادت رسیدن، چرا تنها یک کاندید ریاست جمهوری که جناب محترم دکتر صاحب عبدالله بودن کنار آقای بسم الله خان وزیر دفاع و کنار آقای داودزی وزیر داخله نشسته بودند، چرا دیگر کاندیدا اشتراک نکرده بودند؟ ما این موضوع را در یک انترویو یا یک مصاحبه خاصی که با یک از تلویزیون‌های داخل افغانستان داشتم مطرح کردم که ما همه ما افغان هستیم و ما دل ما به افغانی که شهید میشه و قربانی میشه میسوزه و ما کل ما حق داریم در این سوگواری و ماتم ملی اشتراک بکنیم. اما تأسف میکنم که از فاتحه و ماتم هم سیاست ساخته میشه و سیاسی بازی میشه و بسم الله خان در این مورد باید این کار را نمیکرد. متاسفانه این کار را کرد و ما در یک شرایط زندگی میکنیم که چون زد و بندهای سیاسی و معامله های سیاسی و مسابقه ها و بزکشی ها به اصطلاح یک بزکشی ها جریان داره، در فاتحه هم همی موضوع خود نمایان ساخت و قابل تاسف است. این کار باید نمیشد. ما همه ما میخواستیم اشتراک کنیم و به همین خاطر بود که من شخصا خودم به فردایش رفتم تورخم و از تورخم یک کنفرانس مطبوعاتی دادم و در مورد خشونت و در مورد روابط پاکستان و افغانستان و در مورد امکاناتی که برنامه های ما برای بهتر شدن روابط و آوردن صلح داره از تورخم صحبت کردم، برای اینکه ما میخواهیم که در افغانستان یک شرایط باید بیاید که همه در سطح هموار
در انتخابات اشتراک داشته باشن و این موضوعات باید سنفی ساخته نشه. موضوعات ملی را باید ما تحت شوهای گرایش های سلیقوی و گروهی خود نبیاریم. یقینا نگه بسیار درست است. البته در مطبوعات افغانستان متاسفانه پارتی بازی های از تنها برشان امی صحبت است که کاندیدهایی که مطرح هستند. اما این سوال هم خلق میشه آقای سلطانزوی که یعنی به فاتحه و جنازه کسی به کسی دعوتنامه روان نمی کنه. یعنی کاندیدات چرا منتظر ازی بودن که برشان گفته شود، چرا خودشان نرفتن؟ آیا شما اطلاع نداشتین و یا ای که این موضوع یک موضوع بسیار سری و مخفی بود؟ و اگر مخفی بود چرا مطبوعات اینقدر ای را به شکل بسیار واضح سرش بحث کرد؟ اگر توجه کرده باشین مراسم عسکری بود و در کاندیدها به شکل که فعلا قانون انتخابات ایجاب میکنند در جایی که خبر نباشند و در مراسم دولتی حق اشتراک ندارند، مگر این موضوع بسیار مهم بود و ما را باید خبر میکرد. ما خبر نداشتیم که جنازه چی وقت تشییع میشه، ما خبر نداشتیم که در کجایی صورت میگیره، ما خبر نداشتیم که چی وقت اجساد از شهدا از کنار به قابل انتقال داده میشه. همیش سری بود، مگر یک کاندید خبر داشت و وام از طریق وزیر دفاع یقینا و یا همکارای نزدیک وزیر دفاع. بسیار خوب. خوب آقای سلطانزوی، موضوع دیگه که بسیار مسئله بحث است، مورد بحث قرار میگیره در مطبوعات افغانستان، موضوع ائتلاف ها است. و چنانچه ما شنیدیم که در ارگ ریاست جمهوری یک عده از سران قوم پشتون رفتن و کوشش های به عمل آمد که آقای زلمی رسول و آقای قیوم کرزی با هم یک جا بسازن، اما این پروژه موفق نشد و آقای قیوم کرزی گفت که من به مبارزات خود دوام میتم. اساسا ائتلاف ها برای ائتلاف های کاندیدا کدام قانونی وجود داره و یا ای که اگر ائتلاف هم کنن آیا رأی یک کاندید به کاندید دیگه به صندوق کاندید دیگه انداخته میشه یا نمیشه و یا ای که ار 11 کاندید تا آخر روز میرم و شخصی که مثلا زیادترین رأی بگیره او بالاخره رئیس جمهور میشه یا چطور است مسئله ائتلاف ها؟ اول خو نام ازیره باید ائتلاف نگذاریم، برای اینکه اینا نمایندگی از کدام خط فکری یا مکتب سیاسی نمی کنن. اینا اگر خط فکری می داشت رئیس یک ائتلاف دیروز امروز معاون یک کاندید است و معاون رئیس جمهور امروز در پارتی دیگر کاندید است، پس اینجا خط فکری مانا نداره، فقط سازش هاست. نامش باید چیزی که هست بگذاریم، سازش هاست به خاطر حفظ منافع و حفظ منافع هم منافع غیر ملی، منافع حلقات معین با امتیازات معینه که در 13 سال به دست آوردن. پس این سازش ها به خاطر و ناموس و بس. و در ضمن به سوال شما اگه جواب بتم که قانون انتخابات موضوع انصراف وقتش تعیین کرده بود که تقریبا 1.5 ماه میشه که از او وقت گذشته. اگر انصراف هم صورت میگیره از یک کاندید به نفع کاندید دیگه و سازش صورت میگیره، همه کاندیدها در اوراق انتخاباتی باقی میمانند و اگر رأی به کاندید منصرف شده میره او رای باطل شمرده میشه، پس مصرف میشه رای دهنده هم اکسای چهره های مبارک از کاندیدها رو میبینن مگر رایشان حساب نمیشه به نفع کاندید دیگه. و موضوع دیگه که بسیار مهم است که امی سازش ها نباید در ارگ مندشی شود. اگر رئیس جمهور افغانستان میگه که من بیطرف هستم، دو کار نامناسب کرده. اولی که در ارگ مجالس سازش به وجود آورده، دوم در مجالس سازش رنگ و بوی قومی و هم در بین پشتونها تقسیمات موضوع دورانی و غلجهی را آوردن و این گفا بسیار خطرناک است. ما فکر میکنیم که به عوضی که به طرف ملت شدن بریم، ما زیادتر به طرف قبیله گرایی میریم و این بسیار بر افغانستان خطرناک است. و ما شدیدن در این مورد انزجار خودم میخوایم ابراز بکنم که مردم افغانستان در قرن 21 باید موزیم خاطرات و موزیم تفکرات قبیلوی جهان نباشه، بلکه ما به طرف شهروند شدن و فرد شدن در یک جامعه مردم سالار حرکت بکنیم و این حرکت ها به ضد از او روند است. بسیار خوب. همچنان بحث های در سوشل میدیا بگوییم یا در
فیسبوک که مردم از داخل افغانستان و از خارج افغانستان میاین و بحثایی را مطرح میکنن، این بحثا صورت میگیره که گویا اساساً بیس انتخابات افغانستان مربوط به جهادی ها میشه و تکنوکرات هایی که از امریکا به افغانستان رفتن کدام بیس مردمی یا کدام پشتیبانی مردمی ندارن و معلوم دار این جهادی ها هستن که اساساً در صحنه سیاسی افغانستان باقی بمانن. نظر شما در این مسئله چی است؟ اول خو اگر به تاریخچه جهاد افغانستان رجوع بکنیم، یک ایده که آل خود جهادی میگن، وقت جهاد نمیفهم چی رقم نشته میکدن، مگر ما کل ما در جهاد افغانستان اشتراک کردیم و ای که در با آیسای سازش نتانستیم یا بس پاسداران انقلاب در ایران سازش کرده نتانستیم و بیرون برآمدیم یا بیرون رانده شدیم، این بحث علایده است. اما جهاد افغانستان تنها با توپ و مرمی نبود. اکثریت روشنفکرای افغانستان صرف نظر از خط فکریشان در جهاد افغانستان بسیار شجاعانه ایسته داشتن و هنوز هم در جهاد فعلی افغانستان ما شجاعانه ایسته داریم و به خاطر آوردن قانونیت و حاکمیت قانون و حکومتداری سالم و زدودن فقر، این هم یک جهاد است. نه، جهاد ما فی سبیل الله بود و جهاد دیگرا بر جیبشان بود. به او خاطر رنگ و بوی از او جهادهای جیبی آیسته آیسته کم شده میره و فکر میکنم نسل جوان افغانستان فعلا در داخل افغانستان حداقل ما میاله بر شما به اطمینان گفتم میتونم که از جمله 100% رای دهنده ها حداقل 80% مردم هنوز هم تصمیم نگرفتن که چی بکنن، برای اینکه امی کسانی که به نام جهاد پول انداختن در این 13 سال چپاول کردن، اینا با مصرف پول زمینه های را برابر کردن که بالکل نام جهاد هم بد کردن، نام مجاهد هم بد کردن و مجاهد اصلی و جهاد اصلی فراموش شد. مجاهد اصلی در پشت کوها و درهای افغانستان یک ایدش جان دادن و یک ایدشان در فقر و بیچارگی و معیوبیت زندگی میکنن و کسانی که به نام جهاد چاق شدن اونا کلشان شناخته شده و پس شرایط تغییر کرده فعلا. بسیار خوب. یک موضوع دیگه که ما میبینیم، البته این کمپینا بسیار داغ روان است و گردمایی های بسیار بزرگ صورت میگیرد، در بسیار سالون های مفشن کاندیدا میشینند و پول های زیاد مثل که تا و بالا میشه. اما از طرف دیگر کمیسیون انتخابات افغانستان تنها یک سقف اقتصادی 10 میلیون افغانی را برای همه کاندیدا یعنی تخصیص داده. این چطور است؟ نظر شما در این مسئله چی است؟ یکی دیگه کاندیدا همون شکل که پیشتر عرض کردم به اساس همون غارتی که صورت گرفته ماندار از پیسه و پلاو در انتخابات استفاده میکنند در مبارزات انتخاباتی و بعض از کاندیدا و یکی دیگه محدود بدون پول و پلاو کمپاین خود پیش میبریم. ما سقف بودیجوی که تعیین شده بود در روز اول در ساعت اول توسط بعض کاندیداها به کلی مصرف شد و آل اگر محاسبه وجود داشته باشه و کمیسیون واقعا کمیسیون مستقل باشه یا کمیسیون شکایات واقعا مستقل باشه، برن رجوع بکنن به ولایت مختلف، بعضی کاندیداها در یک روز در یک ولایت به اندازه سقف عمومی انتخابات مصرف میکنه. موترهایی که اینا دادن به مردم، دفاتر را که باز کردن، مصارف تبلیغاتی از اینا، بلبوردها و پوسترهای از اینا، پول و پلاو از اینا، در یک روز چندین برابر سقف مصرفی مصرف میکنن. اما کو کمیسیونی که ایره بازخواست بکنه، خود اعضای کمیسیون برای من در یک مجلس که من این موضوع رو یاد کردم در حضور دیگه کاندیدا گفتن که والا خصوصی برای من گفت که والا یعنی هست که ما چیز کردن نمیتونیم. پس شما میتونید قیاس بکنین که قانون در افغانستان در دیگه وقتا که تطبیق نشده در این مورد هم تطبیق نخواهد شد. خب بالاخره 11 کاندید فکر میکنن تا تاریخ 6 اپریل ار 11 کاندید میره، اگر فرض محال در میان از 11 کاندید یک کاندید زیادترین رای ببره که 50% هم نباشه، فرض کنیم 46% باشه، 48% باشه، امو کاندید برنده اعلان خواهد شد؟ نه خیر، اول خب اگر تقلب وجود نداشته باشه و اگر تا آخر 11 کاندید باقی بمونه که من بعید میبینم، او را یک تعداد به خاطر سازش کاندید کردن خدا برای اینکه امتیاز بگیرن. پس من فکر میکنم که کسایی که به خاطر امتیازگیری خود کاندید کردن تا قبل از انتخابات امتیاز خود که گرفتن گوشه را اختیار میکنن و گوشه تنهایی را اختیار میکنن و منتظر امتیاز خود میباشن. اما اگر 6-7 کاندید هم باقی ببانه، من فکر میکنم که در دور اول هیچ کس 50% جمع یک برده نخواد تانست مگر اینکه تقلب صورت بگیره.
برای اینکه ما محاسبه داریم از خود. ببینین اگر حساب درست بکنیم زیادتر از 2.5 میلیون رای دهنده امکان نداره رای بتانه داده، برای اینکه اگر 8 ساعت شما حساب بکنین در 8 ساعت به حساب 5 دقیقی اگر هر رای دهنده را حساب بکنین در 2.9 یا 3 میلیون انسان رای داده میتونه در 8 ساعت، زیادتر از اون رای داده نمیتونه. پس خود به خود اینمی زمینه تقلب مساعد میسازه و ما ثابت خود ساختیم که اگر از 3 میلیون افغان زیادتر رای داد یقینا که تقلب صورت گرفته، برای اینکه شما اگر 8 ساعت تقسیم بکنین به 5 دقیقه و این تقسیم مراکز انتخاباتی کل افغانستان بکنین که در حدود نزدیک به 7000 مرکز است که از اون جمله در حدود 7 800 مرکزش بسته است، پس به این نتیجه میرسیم که زیادتر از 2.9 الی 3 میلیون انسان رای داده نمیتونه. با او اساس اگر این 3 میلیون رای شما تقسیم 4 هم بکنین 250 یا 260 یا 270 هزار رای میشه که 50 جمعیه که پوره کرده را میتونه انتخابات به دور دو خاطر است. خب اگر انتخابات به دور دو بره باز این تصور از این میره که تمام پروسه دچار یک بحران شه؟ نه، اصلا قانون پیش بینی کرده که در یک انتخابات شفاف اگر به دور دو میره انتخابات در ظرف یک مدت معین که عبارت از 14 یا 15 روز است کمیسیون انتخابات معذف است که انتخابات دومی را برگزار بسازه تا دو کاندید باقی مانده اشتراک بکنن. اما این که در بازی های ارگ و پشت پرده استخباراتی منطقه و افغانستان امروز چی واقع خواهد شد، این بس است که برای ما کسانی که در شفافیت و دور از بازی های استخباراتی کاندید استیم این معلوم نیست، اما حدس زده میتونیم که بازی های دستن در کار است که آقای کرزی میخواهد دوره حکومت خود ادامه بده و امکان داره پاکستانی ها هم امرایش کمک بکنن، ایرانی ها هم امرایش کمک بکنن و حتی بالاخره غربی ها هم صدایی را بشنون از طالبا که طالبا بگوین که ما میخواهیم که در انتخابات آینده شرکت بکنیم به شرط که یک حکومت انتقالی حال ساخته شوه و یک حکومت انتقالی برای یک سال یا دو سال باشه تا که زمینه برای تدوین قانون اساسی جدید و انتخابات جدید مساعد شوه. این یک توطئه است که امکان داره صورت بگیره و ما فکر میکنم نشانه هایش در پشت پرده ها در ارگ و در لابراتوارهای ISI معلوم میشه که از دور برای ما بعض احوال هایی که میرسه امکان از این را بسیار بعید نمیبینیم. خب بسیار زیاد تشکر آقای سلطانزوی، میفهم وقت شما بسیار محدود است و می در برنامه های آینده شما را باز هم داشته باشیم. تشکر. بسیار تشکر از شما بیننده محترم. خداحافظ شما. خب بیننده عزیز و ارجمند، یک سلسله سوالایی که پیش ما بود شخصا و معلوم دار برای ما دسترسی به آقای سلطانزوی بسیار آسانتر از همه کاندیدا است، سوالای خود مطرح کردین. یک چند خط تلفن میگیریم. باز بعد از او جناب محترم دکتر سیف صدیق نورزوی که در شمال کالیفرنیا زندگی میکنن و یک اقتصاددان افغانستان، اونا را برای یک 20 دقیقه روی خط تلفن میارین که روی مسائل اقتصادی افغانستان صحبتهایی داشته باشن، برای زیک تشویش فوق‌العاده موجود است که گویا اگر توافقنامه امنیتی یا پیمان امنیتی بسته نمیشه بزرگترین صدمه که به افغانستان میخوره از نگاه اقتصادی است و چنانچی اکثر تاجرای افغان ای وحشت گرفته و پولهای خودشان شاید از افغانستان بکشن و ما ببینیم که چی رابرتهای دیگه را مردم افغانستان یا دولت افغانستان در پیش بگیره که صدمه اقتصادی بسیار شدید ما نخوریم. به هر حال یک دو سه لاین تلفن میگیریم و باز بعد از نیلوفر جان جناب محترم آقای صدیق نورزوی روی خط تلفن خواهد آورد. لیلوفر جان لاینای آزاد ماندین. بسیار خوب، بفرمایید روی خط تلفن هستین. سلام. سلام علیکم خانم زهره. سلام، من به شما برسه بسیار کوتاه آقای معروف، بفرمایید شما بسیار از وقت بودین روی خط. خواهش میکنم، من فقط کوشش میکنم بسیار کوتاه باشه. همی که 20 نفر از ساکر اردو کشته شدن، هر کس کر نامه میمانه افغان است. از اون طرف کشته میشه و این طرف کشته میشه، از هر طرف که شود کشته بچه افغان است و ایره ما با پشتو دور داریم زهر خواچه و زلکیگی زوید افغان دیم. ما بسیار تاثر امیر که خدا بر دو طرف به
برادرای طالب و برادرای اردو. اگر اجیر هم هست، اجیر به معنای دین نیست که نه انسان نیست. اجیر که در معنای دیگه نداره، معنای چیست که پول میگیره. درست بله. دین نیست، قومی است، هر کی که است، باز هم افغان هستند. بله. دوم در مسئله ازی که چرا کاندیدا شرکت نکرده بودن آقای سلطانزوی و مسئله رو روشن ساخت که حتی مرده ها و شهدای ما هم به خاطر سیاست استعمال میشه و ملت ما باید این مسئله را درک بکنن که شهدای ما فروخته میشه، مردای ما فروخته میشه، وطن ما فروخته میشه به خاطر سیاست بازی ها. و یک سوال که ما از شما دارم وی است که شما چه فکر میکنین که آیا در انتخابات که امو سلطانزوی بسیار خوب تشریح کرد که به دور دوم بره، شما فکر نمیکنین که زمیال دسایس در کار است که باید انتخابات به دور دو بره و آقای کرزی باز چند وقت بانه و کوشش کنه که یک حکومت به اصطلاح اضطراری اعلان بکنه و بالاخره با طالب ها سازش اگر صورت بگیره اینا امیر پروسه را ادامه بتن؟ پس چی ضرورت است برای انتخابات؟ شما در این مورد نظرتان اگر بگوین خوش میشین. خداحافظ شما. بله، البته به نظری که در از داخل افغانستان میشه زیادتر مطرح باشه که بازم یک پروسه برای افتیده، مردم افغانستان به این آسانی نمیخواین تسلیم بازی های سیاسی شوند، از او خاطر میخواین که به پای صندوق های رای برن. البته یکی از امکانات است، یک چیز اتمی نیست. وقتی که سر امکانات گپ میزنیم نباید یک پروسه را به خاطر امکاناتی که امکان داره به وجود بیایه ما او را از بین ببریم. گپی که شما گفتین، مثلا ما امروز شنیدم که میگن در امکان داره آقای قسیم فهیم از آقای عبدالله جدا شوه و به امرای دکتر اشرف غنی احمد زای بپیونده و ماندار که چون تیم و آقای کرزی این مسئله را برای آقای فهیم، یعنی گفتن خوب این بازی های سیاسی است و هم در افغانستان، اما آله که ما این پروسه را شروع کردیم بیاین تا هر جایی که لازم است بریم، اگر به دور دوم رفت باز در مو وقت سوال شما را جواب خواهد دادیم. بفرمایید روی خط تلفن هستن. سلام زهرا جان. سلام، نام امیر است، من از کرونا گپ میزنم. سلام به شما برسه، بفرمایید. من یک تفسیری بسیار کوچک دارم. نمیخوایم سر کاندید مشخص گپ بزنم، ولی خود کاندید باعث میشه که انسان، ولی همین خود انتخابات هم بر انسان مجال میده یا فرصت میده که آدم تبصره کنه و بگه. من سر آقای عبدالله، من از هر کاندید هم این گپ ها این خبردگار ها که همراهشان شیشته گپ زدن، من شنیدیم و تحقیق کردیم و بسیار بسیار محتاطانه گوش کردیم. به هر صورت در قاب کاندیدا دو نفر به اندازه دروغگوی بزرگ هستند که ملت افغانستان باید را درک کنند، ملت افغانستان باید را بفهمند. یکیش آقای سیاف است، سه نفر رو بخشیم، قطب‌الدین هلال است، سیاف است و آقای عبدالله، مخصوصا آقای عبدالله که عبدالله قدر دروغ میگه در گفتار خود به می انتخابات برای به اصطلاح به کمپین خود قدر دروغ میگه که شما باور کنین که به اندازه مرا اعصاب خراب میکنه که بر من قدرت زمینه نیست. من این سوال کنم که آقای عبدالله، شما میگفتین زایشه و حکومت های خب قابل قبل از انقلاب کثیف هفت ثور بسیار حکومت های ناقص بودن. حالا خود شما 5 سال وزیر خارجه بودین، شما در دوره وزارت خارجه چی کردین بغیر از یک بچه های صنف هفت بردین؟ با تاسف که در شهدای ما و شما هم به اصطلاح آقای بسم الله محمدی چی حق داشت؟ آقای عبدالله یک شخص دولتی بود، آقای در دولت کار میکرد که او را خبر کرده بود، برای از او این موقف زد و او رفت در جنازه ها اشتراک کرد. ای خو بیخی یک قوم شریر و یک قوم بسیار شرانداز هستن. خب ای به سر قوم ها نمیریم، این کار درست نیست. البته این برنامه را هم ما برای از این با وجود نوردیم که خلاف دکتر صاحب عبدالله یا هر کاندید دیگه تبلیغ صورت بگیره، از طرف من بیننده ها سوالش علایده است. اما خود امی نوا کارایی که صورت میگیره به ضرر امی خود دکتر صاحب عبدالله است، یعنی تیم سیاسیش یا پارتی سیاسیش باید این مسئله را درک میکردن که موضوع شهادت 21 تن اساکر اردوی افغانستان یک موضوع ملی است. در مسئله ملی باید تمام کاندیدای ریاست جمهوری اشتراک میکردن و آقای بسم الله خان که وزیر دفاع افغانستان هستند، چون برای دفاع افغانستان هستند باید از موقف بی‌طرفی خود مطلقاً
حفظ میکردن در اینجا و برای کل کاندیدا در یک وقت معین مکتوب روان میکردن یا میگفتن بر اینی ساعت در اینی وقت مراسم جنازه هست باید اما تشریف بیارن. چرا این و کارها به ضرر خود دکتر صاحب عبدالله تمام میشه و او اگر یک سیاستمدار واقعا دوراندیش است او خودش باید این نکته را مطرح میکرد که چرا کاندیدای دیگه به این مراسم جنازه پالویمان نباشن. این که رئیس جمهور نرفت او سوال علایده است. او البته هم یک اشتباهی بسیار بزرگ را انجام داد به نظر من رئیس جمهور کرزی که در این مراسم اشتراک نکرد، معاونینش چرا اشتراک نکرد. برازی ایگه پا مطرح میشه بیننده عزیز که اردو یک انگیزی ملی کار داره. در بسیاری ممالک جهان لیدرای جهان ببینن از اردوی ملی خود میرن در صفحات اردو میرن اردو را معاینه میکنن، فامیل هایشان بسیار زیاد پشتیبانی میکنن. امروز در امریکا شما در استیت آف دی یونین دیدن که وقتی که آقای اوباما در کنگرس امریکا صحبت میکرد از یک عسکر امریکایی که گوشش بریده شده بود در جنگ های افغانستان یا یک صدمه جسمی دیده بود چقدر از این یاد کرد و چقدر ایرا برای یعنی از کارهایش و قدردانی کرد. و در عین زمان خانم رئیس جمهور امریکا که خانم اوباما است برای تمام فامیل های اساکر امریکایی ای چقدر پول جمع میکنه، کمک میکنه. از او خاطر برای از این 21 تن عسکری که ما میگیم برای دفاع افغانستان ساخته شده، ای که توسط کی به چی رقم به شهادت رسیدن، طالبای افغانی بود، طالبای پاکستانی بود، ISI بود، اینا سوال های علایده است و یقینا که در او مسائل ISI پاکستان دست داره. چطور نه، برای انتقام چند عسکر خودش که علال شدن در پاکستان امکان داره این کار کرده باشه، در عین وقت که وزیر مالی پاکستان هم در افغانستان بود. به هر حال این یک سوال بسیار معجز و یقینا خود از اونا جواب میتن. اما ای که شما نظرتان دادن این نظر شماست. ما در مورد از اینکه یک کاندید به چی ترتیب صحبت نمی کنم چون موقف ما را میفهمین یک موقف بسیار اساس است در این وقت. بفرمایید روی خط تلفن هستم. سلام. خواهر زهره سلام علیکم. سلامات مرا بپذیرین. تشکر از پروگرام مقبول شما و تشکر از اینکه آقای سلطانزوی دانینگ بعض سوال هایی که در نزد همگی بود جواب داده شد. تشکر از شما. و به جواب یک برادر که گفتن او طالب هم از دو طرف کشته میشه افغان است، طالب تا وقتی که انتحاری میکنه، تا وقتی که مردم بیگناه ما را میکشه و افغان بوده نمیتونه و او به اصطلاح جیرای پاکستان هستن. و سوال که زهرا جان ما از میمان شما که دارین که بعدا میایه که اگر بگویم که شما سوال کنین که یعنی چی پلانای امکان داره که شود همین پول که از افغانستان از اقتصاد که از دبی و دیگر کشورها میره که به اصطلاح مانع از امی شوند که همین پول آیه در خود افغانستان به اصطلاح به کار انداخته شود و که اقتصاد افغانستان در آینده تضمین شود. آها بسیار خوب. بسیار از بعدیتان اگر این سوال کنیم خوش میگیم. تشکر از پروگرام مقبولتان همیشه سرفراز کامگار باشیم. تشکر بسیار زیاد. در هفته گذشته یک صحبت مطرح شد در مورد دکتر سیب اشرف‌غنی احمدزی که گویا گفته شد و البته من هم این مسئله را شاید تا اندازه تایید کرده باشم که یکی از کارهای بسیار مهمی که انجام دادن در وقتش برای پول افغانی یک پشتوانه اقتصادی پیدا کردن. اما یکی از دوستا که در مسائل اقتصادی وارد هستن بر من زنگ زدن و گفتن که شما زهرا جان این موضوع را تصحیح کنین، آقای اشرف غنی احمدزی نبودن که برای پول افغانی یک پشتوانه اقتصادی پیدا کردن، بلکه جامعه بین المللی بود و اینا نه تنها کدام پشتوانه اقتصادی پیدا کردن برای پول افغانی، بلکه بسیار پول ها گم هم شد و سوالات در موردش صورت نگرفت. یک خط دیگر هم میگیریم و باز دو از نیلوفر جان خواهش میکنم که میمان مرا که شماره تلفنش برشان دادیم میمان روی خط تلفن بگیرن. بله روی هولد هستن. ویدیو را کلپ بازی نمیکنه. بفرمایید روی خط تلفن هستم. سلام. هلو. بله سلام علیکم. سلام خود سفن خدمت شما تقدیم میکنم زهرا جان. سلام من به شما برسیم. بفرمایید. من به اجازه شما دو سوال مطرح میکنم.
که سوال اول ما ایست که آیا امریکا و اروپا موفق خواهد شدن که شخص مورد نظر خود کاندید شخص مورد نظر خود اونا سر قدرت بیارن؟ چرا تا حال خو پروگرام هایی که در افغانستان پیش میره به نفع از اونا تمام نشده، نه در موضوع معادن و ورزوی که داشتن افغانستان تجزیه کنیم هم نشده و ببینیم که در آینده چه خواهد شد. و سوال دومه ایست که آیا شما سیکولار در افغانستان پیاده میکنین آقای داوود که او خواست ملت افغانستان نیست بلکه خواست اروپا و امریکا است؟ از شما خواهش میکنم کمیل روشنی پذین که شما خواست شما چی است. بسیار تشکر. خواست من خواست مردم افغانستان است. افغانستان امیر الان جمهوری اسلامی افغانستان است و هر کس که رئیس جمهور افغانستان شوه امو چیزی که در قانون اساسی افغانستان نوشته شده امو را یقینا تعقیب میکنه. ای که من سکولار هستم یا نیستم این سوالای مطلقا علایده است. من هم یک مسلمان بسیار درست و اصولی هستم. دین ما وجدان ما است و وجدان ما یقینا یک وجدان بسیار پاک است. من دین ما نیست یک اسلحه یک ابزار قرار نمیتم. و در مورد از این که چرا کارهای اروپا و امریکا موفق شده یا نشده، او تاریخ مسائل یقینا جواب خواهد داد. تنها در قضیه افغانستان موضوع اروپا و امریکا مطرح نیست، روسا دست دارن، اندی ها دست دارن، پاکستانی ها و ایرانی ها هم. خب ما میمان خدا میگیریم. ولی ببخش سلام دکتر صاحب، روی خط تلفن هستن. سلام علیکم زهرا جان، سلام به تمام شنوندگان و سامعین شما. بسیار تشکر دکتر صاحب. ما در افغانستان و به هر جایی که هستن در دنیا مهربان هستن. دکتر صاحب، نظر به تجربه اقتصادی که شما دارین و چنانچه من چند ماه پیش در شمال کالیفرنیا بودم که یک محفل در مورد سردار صاحب داوود خان شهید گرفته شده بود و شما یک بحث اقتصادی خوبی را در مورد البته اقتصاد او وقت افغانستان کردن، ماندار افغانستان او وقت و افغانستان امروز بسیار زیاد فرق داره، اما یک وحشتی که مردم افغانستان گرفته از موضوع جامعه بین المللی که اگر قرار باشه که اینا برن و چنانچه سران ناتو امطور یعنی فیصله کردن که عساکر مکمل از افغانستان بکشن، موضوع اقتصادی افغانستان چطور میشه و شما میفهمین که فقر اقتصادی باعث جنگ ها هم میشه؟ نظر شما چی است در مورد اقتصاد امروز افغانستان؟ کوتاه اگر بگوییم. اول خب باید یادواری کرد که در وقت داوود خان اقتصاد افغانستان در حقیقت بر رشد روان بود که امروز کمتر دیده میشه، اما او یک بحث جداگانه بوده میتونه. اوضاع افغانستان کل ما در حقیقت توجه میکنیم از زاویه های مختلف، اما که از نظر اجتماعی و اقتصادی دیدیم برای سهولت بحث و در حقیقت در کردن مشکلات ما میخواهیم این را به دو تقسیم بکنم. یکی حالت فعلی است که از این قرار است که بیکاری شدید، 40-60% بیکاری در نقاط مختلف افغانستان، غربت در بین اکثریت مردم افغانستان، مهاجرین لاقل 3.5-4 میلیون مهاجر، 500,000 مهاجر تنها در شهر کابل، تقلب در رژیمی که از شدید و فساد اداری میگن، و مواد مخدر که به یک ایسایه معزش از این معلوم میشه که چقدر است چیزا که تریاکه که صادر میشه از افغانستان میره در مارکت دنیا ملل متحد، ارزش زیر 30-60 بیلیون دلار در سال تعیین کرده. بله. در حالی که خود افغانستان 2-3 بیلیون دیوکین از استفاده میکنه. این هم یک مشکل بسیار کلان است. رای حل دکتر سی؟ عدم پیشرفت اقتصادی، اولادای خرد کار کردن و اطفال خرد از وطن گریختن و تمام از اینا، یعنی عدم امنیت
و تاریکی های مخصوص هر دفعه که آدم در کابل من تماس دارم در کابل همچنان در شمال افغانستان و جنوب افغانستان کدام گپ میزنه امیدواری در بین مردم دیده نمیشه که از کدام رای اینا برای خود شخصا یا ایست که برای اجتماع بگوین که این را یا این را برای ما سهولت خلق خواهد کرد و امیدواری ما بهتر خواهد شد. شما دکتر سویگل شما منعیست یک اقتصاددان یک پیشنهاد آنی را که کرد برای قضایای افغانستان چی خواهد بود از نگاه اقتصاد خصوصا؟ خب پیش از که ما به سراسته یک موضوع گفت بزنم میخوایم که موضوع دیگر یعنی گروپ دیگه مشکلات افغانستان را مطرح کنم. گروپ دیگر انیست که افغانستان از سه جنبه مختلف متکی شده به کمک‌های پولی خارجی. بله. و این سه منبع هر بحث‌های جداگانه داشته میتونه طولانی مدرج مسائل من نشتام کردیم اما نشر نکردیم تا حاله. اما سفری که در کابل کردم در افغانستان کردم در ماه مارچ 2012 در وقت موارد زیادی تانستم که به دست بیارم سر این مسائل و میری سر شما بود و در این مسائل اشاره در دوینده من بحث خواهد کردم و نوشتم خواهد کردم نوشتای من انشان خواهد برآمد. اما چیزی کردم باید بگوید این حالتی نیست که اول رژیم یا حکومت افغانستان متکیز با کمک های خارجی. بله. اگر مصارف عادی را میگن و مصارف برای دیولپمنت یا رشد اقتصادی میگن مخصوصا در مسائل رشد اقتصادی متکی به خارجی. دوم نگهداری یا تشکیل امنیت که امریکا و نیتو مد نظر گرفتن 352,000 عسکر و پلیس تربیت کنن و نگهداری بکنن در افغانستان که برای امنیت افغانستان این متکی به پول خارجی است و هی در تاریخ افغانستان مثال نداشته. هیچ وقت افغانستان نه تنها اینقدر عسکر نداشته بلکه عسکری که داشته یا توسط پیش بود یا ایست که جنگایی که صورت گرفته در مقابل خارجی ها تمام از طرف مردم صورت گرفته نه طرف از طرف عساکر افغانستان در حقیقت هر جنگی که آدم ببینه فهمی کنه در مقابل انگلیس ها و سه دفعه مقابل روس همچنان و غیره. سیوم مثلا متکی بودن اقتصاد افغانستان است و پول خارجی. اینجاست که یک بحث باید صورت بگیره چرا واضح نیست و همینجاست که خطر دیده میشه برای آینده اقتصاد افغانستان وقتی که اینا میبرن از افغانستان. این بحث از این قرار است که یک structural change یا یک تغییر ساختمانی اقتصادی در افغانستان صورت گرفته که مصارف یا عایدات عمومی مملکت توسط سرویس سکتر ساخته میشه عوضی که تاریخی از توسط زراعت ساخته شده یا صنعت و زراعت ساخته شده. یعنی اگر 5% تمام عایدات مملکت توسط سرویس چی؟ همین تئاراست، بانک هست، رستوران هست، تلکمیدیکیشن هست و غیره. این وی توسط چی این رقم رشد کرده؟ این رشد کرده در همین 12 سال شده. 2001 از میدینه که اقتصاد افغانستان برهم خورده بود، غربت و بیچارگی بسیار شدید بود و جنگ ها طبعا تاثیر خود را در تمام اجتماع انداخته بود و بعض از این که کمک ها صورت میگیره و مصارف صورت میگیره و قرار که ایسایی که من چی کردیم استمید کردیم نیست که تقریبا لااقل 125 بیلیون دلار از 2002 تا 2013 به کمک های بیرون به نام مردم افغانستان داده شده. اما این که کجا شده کجا مصرف شده و مسئله دیگه است و یعنی در خط بحث جداگان رو میکنه. وقتی که اینا میبراین در آخر از این سال اکثر از اینا میبراین و پر میکنن 10,000 15,000 چیزا رو که میگن که او رو میمانن اما اکثر ساکر و مردم های ملکی امریکا، کانادا، اروپا، استرالیا و غیره میبراین طبعا اون مصارفی که اینا میکردن سر سرویس سکتر او از بین میره. بله. سرویس سکتر ادامه شدید امکان داره ببینه و در این راه های حلش هست که اگر فهم میکنم
رژیم یا از که هر کسی که در مسائل اقتصادی میفهمه و سیاست میسازه تا متوجه این مسائل میشه، یعنی میکنه که شدت از این کمتر شده بتانه. دیگر مشکلات افغانستان از این قرار است که اون مشکلات اول گروه اول که گفتم که خب دکتر سن، شما فکر میکنین اقتصاد بازار برای افغانستان کارآمد است و چی میکانیزمی به کار برده شده که مردم پول خود از مملکت نکشن، مثلا به دبی یا قطر نبرن؟ تاجر افغان بسیار خلاصه اگر در این مسئله شما صحبت کنید. خب کشیدن پیسه، کشیدن سرمایه از یک مملکت به بیرون دلایل مختلف داشته میتونه، اما در این حالت در افغانستان واضح است که مسئله امنیت و آینده را چی رقم سرمایه گذارا میبینن. آینده را همین آینده در حقیقت است که قطع یقین است که اینا توجه میکنن که اگر اقتصاد، اگر مصارف بالای سرویس سکتر کم میشه و اقتصاد ضعیف میشه، اینا سرمایه خود را امکان داره از دست بتن، دیگر از لحاظ آن باید جای دیگر برن. و یکی این مسئله است، یعنی تنها از راه مسائل اقتصادی و از راه امنیت که اگر خدا نکرده فهم میکنم جنگ ها شدیدتر میشه یا مشکلات دیگه پیش میشه، طبعا او هم یک خطر برشون پیش میکنه. او هم از او دلیل هم اینا میخواهند که پیسه خود بیرون مملکت رو برن. این چیز طبیعی است، یعنی بخصوصا تعلق به افغانای ما نداره یا به افغانستان نداره، در کل دنیا این مسئله صورت میگیره. اما چی رقم دم از این میگیره؟ طبعا دم از این به این احساس کسته میشه که صلح به در افغانستان و تمام مردم افغانستان در تمام مسائل افغانستان مشترکانه مشکلات حل کنه و دست جمعی ما ببینیم که افغانستان آرام است و با امنیت است و مترقی است و متکی به دین خود است و به اسلام است و به مردم خود است و به کلچر خود است. و این کارا واضح است که در حالت فعلی تشکیلاتی که ساخته شده، در رژیم که ساخته شده، قانون اساسی که ساخته شده، همین انتخاباتی که پیبر انداخته شده، اینا کل از اینا پاملزنگ در راه های دیگر افغانستان ایوازی که فرمیگون در راه سال ملی، در راه باسازی مملکت و اقتصاد مملکت روان باشه. و این مشکل عمده افغانستان مردم مهم است که سیاست ها از بیرون تعمیل شده و توانایی افغانستان، توانایی مردم ما، توانایی زیر نبه که از خود اینا بسازن و از خود دفاع کنن و از خود تشکیلات بسازن که در دقیقه همین مشکلات حل کرده بتانند. دکتر صاحب یگان بحثا، ببخشید یگان بحثا، مثلا خب ما تمام احترامی که بر شما دارم و به بعضی دوستایی که در برنامه های تلویزیون میاین این بحثا رو میکنن، ما یک چیز مطلقا فراموش کردیم که 35 سال که افغانستان در جنگ بود، ظرفیت های کاری و مسلکی افغانستان تقریبا به صفر رسیده بود. و قسمی که شما گفتین در سال 2000 وقتی که طالبا در روی قدرت بودن، خوب کار کلانترین کاری را که انجام داده بودن امی محو زهر مواد مخدر بود که البته این یک پلس یا یک چیز خوب برشان است، اما در اون وقت هم فقر اقتصادی در افغانستان بیداد میکرد و چیز اصلا وجود نبود. و 12 سال که شما که یک اقتصاد دانستین برای یک جامعه فقیر مثل افغانستان بسیار وقت کم است تا ظرفیت کاری بالا بره. ما چطور میتونیم بگوییم که افغانا باید به خود متکی شان؟ ما در هر صورت به کمک های جامعه بین المللی و جهان ما ضرورت داریم. و این بحثا مطرح میشه که خوب امریکایی آمدن به خاطر منافع خود، در هر جای یک مملکت بر منافع خود میره، اما ما چطور بتانیم که منافع را بتانیم در چوکات منافع ملی افغانستان منافع خارجی ها را هم داخل بسازیم؟ این سوال باید مطرح شوه. ما ظرفیت کاری به اون اندازه نداریم که به خود متکی شویم. خود شما بهتر میفهمید. زهرا جان، چی شد صداش؟ بله صدای شما، من میشنوم صدای شما را، بفرمایید. زهرا جان، این مسئله را باید رقم ببینیم. ما یکی مسئله جنگ است و اشغال است، یکی مسائل اقتصادی است و در اجتماع چی صورت میگیرد از تاثیر جنگ و اشغال و از تاثیر ای که دیگر مصارف چی صورت میگیرد در اجتماع. در افغانستان در 12 سال پیسه مصرف شده برای جنگ اکثرش و برای نگهبانی یک رژیمی که سیاست های خارجی را در حقیقت پشتیبانی کرده و پشتیبانی میکنه.
و هر کسی که در اونجا رفته به همین برمی مقصد رفته که یعنی است که ما با خدمت ملت نه با خدمت یک روان سیاسی که مخصوص است که او از اکثرش از بیرون آمده. حالا اگر ما فهم میکنم جنگ ها ختم بشه، صلح نیاید، راه زی بند نیست که از بیرون ممالک بیرون فهم میکنم امریکا و کانادا و اروپا و غیره سرمایه گذاری بکنه در افغانستان، در مسائل معادنش، در مسائل زراعتش، حتی در مسائل صنعتش این سرمایه گذاری صورت گرفته میتونه. و تاریخ افغانستان نشان داده در 1974 یک قانون سرمایه گذاری تیه شد در وقت داود خان که برادانی که اقتصاد افغانستان در حقیقت تشویق بکنه نه تنها با سرمایه گذاری خود مردم افغانستان بلکه بیرون از بیرون هم تشویق بکنه. و امروز که قانون تیر شده و سرمایه گذاری کم صورت میگیره دلایلش واضح است، امنیت درک نداره یکی دیگه ای که وسائلی که باید خلق شده فهمی کنیم مادن اگر میزنیم از آجیگک آهان اگر میزنیم یا از لوگر مثل اگر میزنیم این چی رقم به مارکت دنیا رسیده میتونه، چی رقم یعنی مردم دنیا دلچسی پیدا کرده میتونه که ما بیانگ سرمایه گذاری بکنیم در افغانستان. امنیت باید باشه، وسایل باید باشه، وسایل امنیت باید باشه، قوه باید باشه، برق باید باشه و مردم های چیز فهم باید باشه که در تشکیلات از کار کرده میتونه. این چیزا با مرور زمان خلق شده میتونه اما امنیت باشه در مملکت، جنگ نباشه که مردم متوجه از این چیزا شوند و مردم خود ما در افغانستان و همچنان مردم بیرون، مردم میخواهند در افغانستان سرمایه گذاری کنند. حالا افغانستان یک شهرت پیدا کرده که این مملکت در حقیقت غنی بوده میتونه، مردمش بسیار غنی است با توسط استعدادی که نشان میتونه در شقوق مختلف. ما امری افغان ها در نقاط مختلف دنیا با خارجی های که در هر جایی که هستن رقابت کرده میتونه به سوی دنیا. بله بله. از خود افغانستان هم میبینیم که بعضی اوقات صرف کنید در مسائل سپورت کرکت هست یا فوتبال هست به سوی دنیا به زودترین فرصت رسیده میتونن، خود رسانده میتونن. و مشکل ما هنوز که 35 سال است که جنگ اشغال و بانه های مختلف و توطئه های مختلف و باز کم فیزیکی صورت میگیره که در این نیه باید نمی اشغال باید ادامه بیفه عسکر امریکا باشه اگر نمی غریب می باشین. بسیار تشکر دکتر سویگل، بسیار بحث جالب شما را در این مسئله سال انشالله در هفته های آینده خواهد داشتم. از این روی موضوعات اقتصادی صحبت کردیم، بسیار تشکر. نیروان است. تشکر از شما. خواهش میکنم. خب بیننده عزیز، ما تصمیم گرفتیم که تا زمان انتخابات برای 15 دقیقه 20 دقیقه کارشناسای افغان را که در امریکا داریم، مثلا دکتر سیب صدیق نورزوی، دکتر سیب عبدالله کاظم، دکتر سیب صدالله غوثی، دکتر سیب آشیمیان، اینا را میارم که برای 15 دقیقه 20 دقیقه نظریات خود بگوین. برای اینکه وقت ما یک ساعت است، محدود است و از او زیادتر من توان مالیش ندارم، میخواهیم که در امی وقت بیاریم هم نظریه یک بیننده را بگیریم هم یک کارشناس صحبتایش بشنویم. و از نیلوفر جان خواهش میکنم که همون 4 دقیقه امو کلپ را که براتون ماندیم او را در آخر برنامه بگذاریم. مثل که چند دقیقه دیگه داریم نیلوفر جان که من میتونم یکی دو خط بگیرم. خب ما یکی دو لاین تلفن میگیریم. دکتر سید نورزوی صحبت بسیار جالب کردن و یقینا بحث اول می هست تا که امنیت نیاید و صلح سرتاسری در افغانستان برقرار نشه، معلوم دار اقتصاد نمیتونه که گارانتی شه و اقتصاد خوب در افغانستان و سر ازی هم باید است که کار شه. بفرمایید روی خط تلفن هستن. سلام دورا خانم، السلام علیکم. سلام، من به شما کوتا قاضی صاحب چون وقت ما کم است. تحلیل شما برای ما موزنده تر هست نسبت به دیگران. اگر ما بکنید بسیار خوب بگیرتی شما بسیار جمعی صحبت میکنید، دیگران میکنند چیز زرده نباشه. لیکن یک دوم بی بی، اگر یه امریکا یه افغانستان جنت برای لاتین جوز بسازه و این بیتی اداره پاسی دون بیتا میوی قرارداد امضا کنیم، مواد اقتصادی کچم پولی کمک میکنیم، اینمی اداره پاسی در ترجیح میتی از پاسی تر برای ما بیتا یا پولش اجازه میتیم. نه، اگر به این رقم مرمک قرارداد امضا میکنن
و اداره فاسد نمی بره ما میزره از دی پتا موش جانشان از اینا ما ضرورت نداریم. سومین که بی بی آقای سلطان زی و چیز اینی که شوهر زنده باشه و یکم چیز یه شوار اینی که جامعه صحبت میکنن دیگر بالکل هیچ معلومات صحیح نداره، اداره معلومات نداره، مسلک نیستن. اینمی دو واقعا ما گوش میکنیم و گوش سپوس میسیم، خدا موفق داشته باشه. اگر نشد باید هر دو اختلاف کنه. اینمی راز موفقیت هستن، یه چیز اداریم داره، مسابقه اداریم داره، اینا هر دو موفق هستن. آقای یو نشید چی نمزنم شروعانه سی براموز کنیم نامیشه و یکم آقای سلطان زید تشکر، بسیار مهربان هستم قاضی صاحب گل. بزار قاتل که از برای افغانستان عبدالله. تشکر، نه نمیتونیم یک کاندید ما تخلیق کنیم به هیچ وجه. بفرمایی روی خط تلفن هستم. سلام. سلام خانم، در موضوع انتخابات یک سوال داشتم. یکانا کسی که در این انتخابات سهم نگرفته آقای کوچی عموی آقای اشرف غنی هستن. آها، اما اونا در در انتخابات گذشته بسیار از تلویزیون نور اینا از اینا پشتیبانی میکردن. حالا بنام خانواده خودشون چرا از اینا روی گشتندن؟ فکر میکنم آقای کوچی در افغانستان هستن، در پلوی برادرزادهشان روان هستن و چنانچه درگاهی که انتخابات صورت میگیره در محافل بزرگ در عقبشان هم نشستن. شاید فرصت نیافتن که در تلویزیون ها بیاین چون رسمن کمپینایشان رو پیش میبرن. خب فقط ما امیر میخواستم تشکر. چهرهشان در امریکا همیشه آشکار میشده، ما حال داخل افغانستان هستن و همین پروسه را تایید کردن و مثل که با آقای اشرف غنی هستن. بفرمایید روی خط تلفن هستم. سلام. سلام علیکم، سر شما خوب. سلام، من به شما برسه. بفرمایید. چیز رو ببخشید، همین مسئله انتخابات و چیزها رو که اکتر بگذاریم، امروز شما ببینید در دنیا امریکا در چندین مملکت پلانای داره که میخواه که اما قدرت اقتصادیشان زیر کنترل داشته باشه. بله. یکیش ونزویلاست که میال نفرهای ضد حکومت اوجا سپورت میکنه، دیگهش اوکراین است که میال شما میبینین و دمی اواخر مشونیدم که میخواین که حتی کالیفرنیا را به 4 استیت دیگه تبدیل کنند. این پلانش هست به خاطر از اینکه کسایی که معتبر هستن نمیخواین که تکسی خدا به مردم غریب بدن. یعنی می پلانای هست که ایتانو افغانستان انتخابات هر کس که ببره هیچ کار نمیتونه به خاطر از اینکه قدرت اجرایی نداره. امریکا چی بخواه میکنه؟ بین از این شما میبینید دنیا را که این گفای انتخابات یا یک مذاق است که مردم افغانستان میکنن، یه نتیجه نمیتونه هر کس کشه. خب تشکر. خب اگر ما به طور یک طرز تفکر باشیم، یک طرز تفکر بسیار عقب نشینی است که از همه چیزا عقب نشینی بکنیم و ناامید باشیم و بگوییم که این چیز در دنیا نمیشه. امروز در اوکراین مردم اوکراین سینه خود سپر ساختن و کشته شدن، شاید به خاطر یک قانونی که به طور مثال میگفتن که ما میخواییم که روابط اقتصادی با اتحادیه اروپا آزادتر داشته باشیم و نباید تنها روسیه منافع ما را بگیره یا از منابع طبیعی ما استفاده کنه. معلوم دار یک صحبت اقتصادی بود و فعلا اوکراین به دو شاخه تقسیم شده و روس‌ها هم نمی‌خواهند که اوکراین از ستلایتشان برایه. ونزوئلا هم در اونجا سرمایه دارایی هستند که سالها یک سیستم اقتصادی سوشال دموکرات بود که بعد از اون شووز از بین رفت و معاون مرد و رفت، مریض بود و بعد از اون معاونش آمد. خب شاید مردم ونزوئلا هم بخواهند که اقتصاد بهتری را به وجود بیارند. در این جای شک نیست که اقتصاد امروز یک شگاف بزرگ را ما بین دارا و نادار به وجود آورده و از این سوی استفاده های همیشه. و در مورد امریکا کالیفرنیا که گفتن، ما همین خبر شنیده و البته این خبر هنوز هیچ رای گذاری گذاشته نشده در پارلمان کالیفرنیا و باز بعد از او به دولت فدرال میره و پولدارای امریکایی میگن که چون ما بسیار تکس زیاد میتیم، ما مناطق کالیفرنیا را به 4 منطقه تقسیم میکنیم که قسمت وست لس آنجلس و قسمت سیلیکون ولی، یعنی تکسایی را که ما در اینجا میتیم از
تقسیم ها واقعا به مو مردم غریب یعنی کمک های شوا و بزنس های خرد به پای استاد شوا و سیستم کپیتالیزم اما تار است. اما این بحث هایی را که ما میکنیم این دیگه مانای زیر نمیته که چون امریکا یک سوپر پاور دنیا هست هیچ مملکت دنیا قدرت اجرایوی نداره هرچی که امریکا دلش بخواه بکنه. درست است دوی جای شک نیست، اما وقتی که شما در اداره یک مملکت قرار میگیرین وجدان خود شما ایجاب میکنه که شما برای مردمتان چقدر کار کنین، چقدر از کمک های جامعه بین المللی به نفع مردم استفاده کنین، فقر اقتصادی را از بین ببرین، به جیب خانه و خانواده خود نباشین. این را شاید مثلا در مورد کابل بانک ما دیدیم چطور سقوط کرد، فکر نکنم که امریکا گفته باشه برای آقای محمود کرزه یا به برادر آقای قسیم فهیم که چقدر شما دوزی کنین، دوزی را خودشان کردن. اینا سوالایی است که ما سرشان بس میکنیم و یک آگاهی میکنیم، در غیر از او باید ما همیشه عقب نشینی کنیم. به هر حال بیرندو عزیز و ارجمند، خطای تلفن همه روشن است، یک کلیپ بسیار خورده سر مسئله اقتصادی هم باید به خدمت شما بیرنده ها تقدیم کنم که یعنی پلان و پروژه کاندیدا سر موضوعات اقتصادی چی هست. تا برنامه آینده لیلوفر جان شما آماده هستین برای کلیپ، تا برنامه آینده شما را به خداوند بزرگ میسپارم. یقینا ما بسیار آرزو دارم بیرنده عزیز که تا ساعت 12:30 برم، تا ساعت 1 برم، صحبت ها زیادتر شود، تحلیل ها و بحث ها بسیار زیاد شود که بسیار کم هم است متاسفانه در تلویزیون های بیرون مرزی، اما متاسفانه ما توان مالی از ایره ندارم که برنامه را تا ساعت 1 ببرم یا تا ساعت 12:30 اگر شما اسپانسر نشین امکانش نیست. باز هم موضوع اقتصاد می آید. به هر حال تا برنامه آینده شما را به خداوند بزرگ می سپارم. روز روزگار بر شما خوش بگذرد. نقایص را در کجا یافتین و دید شما نسبت به این نقایص؟